به نام خدا و با عرض سلام. امروز با جلسه دوم و ادامه بحث آموزش و معرفی مقدماتی نرم افزار سایبوکس در خدمت شما عزیزان هستم. خب بخش بعدی از تنظیمات نرم افزار بخش آپشنش هستش که از منوی تولز و این قسمت ما میتونیم به این پنجره دسترسی داشته باشیم و یا اینکه از این قسمت ما میتونیم این پنجره رو باز کنیم. خب در این پنجره دو بخش یا سربر به اسم System Options و Document Properties وجود داره که در بخش System Option ما تنظیمات مختلفی رو داریم که در اینجا من دو تا از قسمت‌های این بخش رو که شاید خیلی مهمتر هستن رو خدمتتون توضیح میدم. که بخش اول بخش فایل لوکیشن هستش که اگه به یادتون باشه در جلسه قبل موقع ایجاد فایل جدید گفتم که ما میتونیم تمپلیت های مختلفی رو بسازیم و اونا رو به سایبوک معرفی کنیم و بگیم که موقع اجرای اون بخش فایل جدید علاوه بر این که پارت اسمبلی و دراوینگ رو به ما پیشنهاد میکنه این موارد رو هم در قسمت ادوانس پیشنهاد کنه. که جلسه قبل گفتم خدمتتون که در جلسات بعدی خدمتتون عرض میکنم که چطور به این قسمت دسترسی داشته باشیم و چیکار باید کنیم که این قسمت برای ما نشون داده بشه. که در این جلسه در این بخش میخوام این رو خدمتتون عرض کنم. خب شاخه و مسیری که فایل های تمپلیت رو در اونجا ذخیره کردیم باید از این قسمت به نرم افزار معرفی کنیم. خب ابتدا ما روی گزینه Document Templates کلیک میکنیم و گزینه اد رو میزنیم و در اینجا پنجره‌ای برای ما باز میشه که ما فایل دلخواهمون رو در اینجا انتخاب میکنیم. مثلا من این فایل رو انتخاب میکنم و سلکت رو میزنم و همونطور که میبینید این فایل و مسیری که در اونجا ذخیره شده هستش رو برای من نشون میده نرم افزار. که بعد از اینکه روی اوکی بزنم این فایل برای من به همون قسمت و با عنوان همون توشه‌ای که من فایل رو ذخیره کردم در اونجا قرار داده میشه و به این شکل من میتونم زمانی که یک فایل نیو رو میخوام بسازم به این شکل میتونم به فایل تمپلیتی که از قبل تعریف کردم و معرفی کردم دسترسی پیدا کنم. خب اما بخش دیگه‌ای که وجود داره بخش بکاپ ریکاور هستش که خیلی مهم هستش که ما این بخش رو بدونیم. چرا مهمه؟ ببینید خیلی وقتا ممکنه پیش بیاد که شما یک پروژه رو میخواین انجام بدین و تا قسمت اعظمی از کار رو هم انجام دادین اما یادتون رفته که اون رو سیو کنید و یهو ممکنه برق بره و یا شارژ سیستمتون تموم شه و یا به هر دلیلی نرم افزارتون بسته شه. که در این صورت اگه شما فایلتون رو ذخیره و سیو نکرده باشین و یا تنظیمات این قسمت رو انجام نداده باشین در واقع اون فایل شما از بین میره و واقعا دیگه کاری از دست شما هم ساخته نیست و باید اون رو به هر حال از نو طراحی کنین، فایلتون رو از نو بسازین. که برای اینکه این اتفاق نیفته شما به این قسمت میایین و در قسمت اوتو ریکاور میتونید زمان تهیه و انجام ریکاوری رو تعیین کنید در اینجا. که من خودم 5 دقیقه اینجا تعریف کردم، شما میتونید اون رو تغییر بدین و چیزی که خودتون دوست دارین و مد نظرتون هستش رو تعریف کنید. در بخش اوتو ریکاور فولدر شما میتونید مسیری که فایل رو میخواید در اونجا ذخیره کنید رو به نرم افزار معرفی کنید. پس شما در این قسمت میتونید زمان تهیه و انجام ریکاوری رو تنظیم کنید. قسمت بعدی قسمت بکاپ هستش که شما در این قسمت
میتونید تنظیم کنید که برای هر فایل و داکیومنت چند بار بکاپ گرفته بشه، که میتونید این رو روی هر عددی که میخواین بذارین. به هر حال بستگی به سلیقه خودتون داره و من خودم اینو روی 1 میذارم. و اینکه اون فایل رو کجا قرار بدین و مسیری رو براش تعیین کنید که اون فایل کجا ذخیره بشه. و در این قسمت میتونید بگید که پس از هر بار بکاپ گرفتن، پس از هر چند بار بکاپ گرفتن، بهتره که فایل های قبلیتون از بین بره مثلا. و در این قسمت شما میتونید بگید که بعد از چند روز که از بکاپی که گرفته بودین فایلتون از بین بره، فایلتون حذف بشه. که عرض کردم اینجا هم میتونید روزهای مختلفی رو شما در نظر بگیرید براش. قسمت بعدی قسمت سیو نوتیفیکیشنه که اگر فایلی رو یادمون رفت ذخیره کنیم، خود سیستم به ما میگه که فایل رو ذخیره کنیم. که در این قسمت در اینجا ما میگیم که در هر چند دقیقه یک بار سیستم به ما یادآوری کنه که اون فایل رو ما ذخیره نکردیم و اون رو ذخیره کنیم. و در این قسمت هم به ما میگه که این پیغامی که میده جهت ذخیره کردن فایل چند ثانیه بمونه و چند ثانیه برای ما نمایش داده بشه، که ما اینجا روی 5 ثانیه اون رو قرار دادیم. که در نهایت با زدن کلید اوکی شما میتونید این مواردی که در اینجا تعریف کردیم رو ذخیره کنید. قسمت بعدی قسمت داکیومنت پروپرتیز که در اینجا موارد زیاد و خاصی رو نداره و قسمت یونیت بود که این رو هم در جلسه قبل خدمتتون عرض کردم. پس بنابراین ما کلید اوکی رو میزنیم و تغییرات رو ذخیره میکنیم و پنجره رو میبندیم. خب در ادامه چند نکته در مورد ذخیره کردن و کلاً بحث فایل منیجمنت رو خدمتتون ارائه میکنیم. ببینید یک نکته مهم که در این زمینه وجود داره اینه که اون چیزی که برای سالیدورکس تعیین کننده و مهمه عنوان و اسم فایله. یعنی سالیدورکس اسم فایل رو میشناسه. یعنی اگه یه فایلی داشته باشیم به اسم پارت 1 مثلا و از این پارت 1 توی یه قسمت اسمبلی استفاده کرده باشیم و این فایل پارت 1 رو با یک فایل پارت 1 دیگه جابجا کرده باشیم که حالا محتوای دو فایل متفاوت باشن از هم، سالیدورکس نگاهش به فایل پارت 1 جدید دقیقاً شبیه همون فایل پارت 1 قبلی هستش و این باعث میشه که وقتی شما وارد محیط اسمبلی میشین و فایل اسمبلی رو باز میکنین یک سری اشکالات و خطاها رو ببینید. نکته دوم اینه که وقتی یک جایی فایلی رو ذخیره کردین دیگه اون مسیر و اون جاش رو عوض نکنید و اسمش رو هم تغییر ندید که این باعث میشه سالیدورکس دیگه اون فایل رو نشناسه. به همین خاطر گاهن پیش میاد که شما یک فایل رو ترسیم کردین و میرین مسیرش رو تغییر میدین یا اسمش رو تغییر میدین و بعدش که میخواین اون فایل رو باز کنید متوجه میشین که خطا میده و برای رفع این خطا شما باید باز هم برید مکان فایل رو به مکان قبلیش تغییر بدین، انتقال بدین و یا اسمش رو به اسم قبلی تغییر بدین. پس لطفاً این نکته رو رعایت بفرمایید هنگام طراحی هاتون. نکته سوم اینه که اگه یه فایلی رو با یک نسخه از سالیدورکس مثلا نسخه 2021 ذخیره کردید، نسخه های قدیمی تر دیگه قادر به باز کردن و شناسایی این فایل نیستن و شما برای اجرای فایلایی که با سالیدورکس 2021 ذخیره کردین به سالیدورکس 2021 یا نسخه بالاترش میتونید مراجعه کنید و نیاز دارید و فایل قدیمی تر رو نمیشه با این نرم افزار این نسخه باز کرد. اینم یه نکته دیگه. و آخرین نکته در مورد اینه که شما زمانی که یه قطعه رو یا قطعاتی رو
ترسیم کردین و خواستین اون رو سیو کنین، به چه صورت باید اونها رو سیو کنین و در هر محیط با چه فرمت و پسوندی شما اون رو باید سیو کنید. خب برای سیو کردن یک فایل شما میایین به این قسمت در آیکون بالا که سیو هستش، اون رو میتونین بزنید و یا اینکه از قسمت فایل گزینه سیو یا سیو از رو میزنید. خب سیو از خودتون میدونید که برای زمانی که شما میخواین یک کپی دیگه از اون فایلی که سیو کردین رو داشته باشین. خب ما سیو رو میزنیم و در اینجا این پنجره برای ما باز میشه. در سمت چپ این پنجره شما میتونید پوشه‌ای که میخواین فایل رو در اونجا سیو کنید رو انتخاب کنید و در اینجا هم باز هم میتونید پوشه مورد نظرتون رو باز هم باز کنید و در اونجا سیو کنید. در قسمت پایین اسم فایلی که میخواین سیو کنید رو از شما میخواد که من در اینجا همون پارت 2 رو میذارم و در قسمت پایین سیو از تیپ شما میتونید فرمت و پسوند فایلی که میخواین سیو کنین رو انتخاب کنید که در اینجا فرمت های زیادی هستن که حالا من برای اینکه یک توضیح کاملی رو تقریبا خدمتتون عرض کنم که در هر محیطی شما با چه فرمت و پسوندی میتونید فایلتون رو سیو کنید، اینجا من گزینه کنسل رو میزنم و فایل رو مینیمایز میکنم و فایلی که قبلا من آماده کرده بودم رو برای شما به نمایش میذارم که در اینجا خدمتتون توضیح بدم که از چه فرمت هایی در چه جاهایی میتونید استفاده کنید. خب من اینجا چند مورد از پرکاربردترین فرمت هایی که شما در سالیدورکس میتونید طرحتون رو و ترسیمتون رو سیو کنید رو براتون اینجا آوردم که 3 مورد اول در واقع 3 تا پسوند اصلی سالیدورکس هستن که سالیدورکس زمانی که شما قطعه ای رو ترسیم میکنید به صورت پیش‌فرض قطعه رو اگه بخواید سیو کنید با در محیط پارت با پسوند PRT یا PLD PRT سیو خواهد کرد، در محیط اسمبلی با پسوند ASM یا SLD ASM سیو خواهد کرد و در محیط نقشه کشی یا دراوینگ با فرمت DRW یا SLD DRW سیو میکنه که شما اگه فایلی رو که سیو کردین رو برین و مسیرش رو پیش بگیرین و اسم فایل رو بیارین، متوجه میشین که بعد از اسم فایلتون پسوندهای .prt .asm .drw و یا بقیه پسوندها رو قرار گذاشته. و پسوندهای بعدی پسوندهای بخش پاراسالید، بخش IGES و بخش STEP AP203 هستش که اینها رو فایل های قابل حمل میشناسن، یعنی پسوندهایی که فایل هایی که با این پسوندها ذخیره بشن فایل های قابل حمل میشناسن اینا رو. یعنی چی؟ یعنی اینکه به ما اجازه میدن که فایل ها رو خیلی راحت به نرم افزارهای مختلف و ورژن های مختلف نرم افزار سالیدورکس انتقال بدیم که در اونجا هم قابل انتقال باشن. مثلا اگه شما یک فایلی رو با این پسوندها ذخیره کنید، زمانی که میخواین اون رو به یک نرم افزار دیگه انتقال بدین اون فایل رو و در اون نرم افزار هم اون رو اجرا کنید،
و یا اینکه اون فایل رو به یک ورژن پایین‌تر از سالیدورکتون انتقال بدین که مسلما اگه با این پسوندها ذخیره نشن و با پسوندهای بالا ذخیره بشن، شما نمیتونید اون فایل رو به نرم افزار سالیدورک نسخه قبلتر از نسخه خودتون انتقال بدین و بازشه و اجرا شه. و همین خاطر شما باید اون فایل رو ابتدا به این فرمت ها در بیارین و سپس این کار رو انجام بدین. و اما اگه بخواین فایل هایی که با این فرمت ها و این پسوند ها ذخیره شدن رو به نرم افزار دیگه‌ای مثل آباکوس و انسیس یا مایا و خیلی از نرم افزارهای دیگه انتقال بدین، باید ابتدا این رو در نظر داشته باشین که آیا نرم افزار مد نظرتون این پسوندها و فرمت ها رو پشتیبانی میکنه یا نه، که اگه پشتیبانی کنه شما میتونید اون رو انتقال بدید و اونجا قابل اجرا باشه براتون. در غیر این صورت شما نمیتونید و باید بگردین بر پسوندی که و فرمتی که فایل نرم افزار مد نظرتون هستش و دارن اون فرمت ها رو ببینید آیا سالیدورک اون فرمت ها رو داره یا نه، که بتونید اون فایل رو به اون نرم افزار انتقال بدید. خب پسوند پروسالید در واقع یک پسوند جیومتریکال مدلینگ کرنل هستش، یعنی بر اساس هسته مدل سازی هندسی تعریف شده. این پسوند با فرمت .x_t شناخته میشه و به این صورت هستش که مثلا اگه یک فایل پارت رو با این پسوند ذخیره کنید به شکل part.x_t ذخیره میشه، که اگه فایلمون رو با همچین فرمتی ذخیره کنیم توی نرم افزارهای مختلفی مثل انسیس، آباکوس و بقیه نرم افزارهایی که نرم افزارهای کم کد و CAE هستن میتونیم اون رو اجرا کنیم. پسوند دیگه پسوند IGS هستش که به شکل IGS ذخیره میشه و مخفف عبارت Initial Graphic Sketch Specifications هستش و یکی دیگه از پسوندهای پرکاربردی هستش که به ما این اجازه رو میده که فایلمون رو مستقل از نرم افزار و نسخه کاری ذخیره و اجرا کنیم. و اما پسوند STEP-AP203 هم پسوندی هستش که بر اساس استاندارد ایزو 10330 طراحی شده که در زمینه تبادل اطلاعات فنی تولید محصولات هستش. یعنی کلا بخش تولید این پسوند رو به عنوان یک پسوند معرفی کردن که مخفف Standard for the Sketch of the Product Model Data هستش. فرمت بعدی فرمت PDF یا Portable Document فرمت هستش که شما حتی فایلتون رو با این فرمت هم میتونید ذخیره کنید. پسوند بعدی پسوند DXF هستش، در واقع یکی از پسوندهای ساخت شرکت اتودکس هستش که خیلی جاها که به مسیر نیاز دارین، یعنی یک دستگاه فرز CNC رو شما تجسم کنید، اون ابزارش وقتی میخواد مثلا براده برداری کنه، خب باید به اون ابزار یک مسیر معرفی کنیم دیگه، که معمولا یکی از قالب‌های فایلی که برای این کار استفاده میشه پسوند DXF هستش که بعد اون نرم افزار یا نرم افزارها DXF رو میگیرن و بر اساس اون یک کد به اسم G کد تولید میکنن و نهایتا دستگاه و ابزار اون کار مربوطه رو انجام میده. فرمت DW هم که مربوط به نرم افزار اتوکد هستش که ما میتونیم با این فرمت هم فایل همون رو ذخیره کنیم. و فرمت دیگه فرمت تصویری یا JPG هستش که همه شما با اون آشنا هستین که فایل ما رو میتونه به صورت تصویر ذخیره کنه. خب توضیحات این بخش هم تموم شد و ما به
نرم افزار سالید برمیگردیم. خب در اینجا و این بخش ما بحث آموزش و معرفی مقدماتی این نرم افزار رو خدمتتون عرض کردیم و در ادامه کار به بحث ترسیم و معرفی مراحل کلی مدل سازی خواهیم پرداخت. ممنون که با لایک و کامنتاتون به ما برای تهیه ویدیوهایی بهتر و بیشتر دلگرمی میدین و برای دیدن ویدیوهای بعدی لطفاً سابسکرایب رو فراموش نکنید. امیدوارم که موفق و مؤید باشید.